خب پس توی این تمرین شما باید که توی متن جملاتی که ساختار زمانی رو توی متن به شما نشون میدن و با نمونه زیر مطابقت داره رو پیدا کنید. Le premier jour. Le père demande à Marie de mettre son blouson. پدر از ماری میخواد که کاپشنش رو بپوشه. میایم توی متن نگاه میکنید. روز اول اینجا چی شده؟ از کجا میدونید که نشون دهنده این ساختار زمانی چیه؟ این قسمته. lorsque این کلمه نشون دهنده زمان شماست. lorsque le premier froid d'octobre arrive. این میشه جواب این سوالتون. numéro 2. Marie refuse. اینجا Marie امتناع میکنه. کجاست؟ Je ne peux plus le mettre. Il est trop petit. من نمیتونم دیگه بپوشمش، خیلی کوچیکه. بعدی Le lendemain فرداش. Le père recommence. دوباره پدر شروع میکنه. دوباره شروع کردن. گفتم که فعلی که شما دارید کمانسه شروع کردن و وقتی که به فعلتون استفاده میکنید یعنی تکرار همون عمل. recommencer دوباره شروع کردن. Il essaie de comprendre les raisons de Marie. او سعی میکنه، از فعل اسیه میاد، او سعی میکنه دلایل ماری رو متوجه بشه، بفهمه. comprendre. همیشه وقتی که شما دو دارید پشت دو فعلی که میادش همیشه به صورت انفینیتیو مصدر فعل میادش. همیشه comprendre با مصدر فعل صرف نشده، یعنی شما هر جا که دو براتون آمد فعلتون رو دیگه صرف نمیکنه. Marie refuse de nouveau. Marie دوباره یا مجددا از نو امتناع میکنه. Le surlendemain میشه فرداش. surlendemain میشه 2 روز بعد، یعنی روی اون فرداش، پس میشه 2 روز بعد. Le père propose une solution. پدر یک راه حل پیشنهاد میکنه. Marie l'accepte. Marie قبولش میکنه. پس شما میایین توی متن میبینید مثلا اینجا پدر گفتش چی؟ Marie, à propos du blouson, j'ai une proposition à te faire. Tu portes این پیشنهاد پدره. Tu portes ce blouson vert jusqu'à Noël. این کاپشن سبز رو تا نوئل میپوشی. Et je t'en offre un nouveau à Noël. و یه دونه جدید برای نوئل بهت هدیه میدم. خب این از این قسمت. Numéro 4. À deux, préparez puis jouez la scène suivante. 2 نفره آماده کنید و سپس بازی کنید صحنه زیر رو. Vous demandez un service à un ou une amie. شما از یک دوست یه سرویسی میخواین، مثلا بهتون یه لطفی بکنه. Par exemple, il ou elle doit vous accompagner chez quelqu'un, etc. مثلا او مذکر یا او مؤنث باید شما رو همراهی بکنه خونه کسی. chez quelqu'un خونه کسی و غیره. Mais il ou elle refuse. اما او، حالا چه او مذکر یا او مؤنث، امتناع میکنه. vous insistez. شما پافشاری میکنید. insister یعنی پافشاری کردن. il ou elle ne veut toujours pas. او مذکر یا او مؤنث همچنان ne veut toujours pas همچنان نمیخواد. finalement بالاخره vous lui faites une proposition qu'il ou qu'elle accepte. بالاخره یا در نهایت شما یه پیشنهادی میکنید که او قبول میکنه. خب بریم سراغ متن دومتون. et moi et eux.